هر کسی اول صبح نیت خدایی بکنه، نیتش خالص خدایی باشه و قصد خیر خدایی به خاطر رضای خدا برای بندگان خدا بکنه و حرف خیر بزنه و قدم خیر برداره برای بندگان خدا، خداوند اونو انتخاب میکنه به عنوان کانالی که نصرتشو از کانال او عبور میده به بندگانش میرساند. از این بهتر؟ یه بار دیگه میگم، علما و مفسرین میگن هر وقتی اول صبح نماز صبحت خوندی نیت خدایی کردی بعد از که من به خاطر خدا و رضای خدا باید قدم خیری برای بندگان خدا بردارم، لا محاله، و قدم برداری به اندازه وسعت. مفسرین میگن که خداوند این صاحب نیت خدایی رو کانالی میزنه که نصرتش، توفیقش، هدایتش، خدماتی که میخواد به بندگان برسانه از کانال او عبور میده. یعنی شما میشی کانالی برای عبور خوبی ها به بندگان از جانب خدا. هر وقتی این نیت تجدید کردید تا آخر عمرت باید باشه، تو تا آخر عمر کانالی هستید برای عبور پیروزی ها، عبور خوبی ها، عبور نصرت های خدا، عبور توفیقات خدا، عبور هدایت ها به بندگان خدا. حالا خوبه که این کانال باشیم. اگر این نشدی چه میشید؟ باید کانالی باشی برای ابلیس که مواد مخدر از کانال تو عبور بده، بندگان خدا رو معتاد بکنه. یا جفتی بزنی که زنا رو برقصونید. کدوم کانال خوبه؟ جفتی بزنید که شیطان سوارت بشه، تو جفتی بزنی زنا برقصن، تو به جهنم برسی با این جفت زنه. یا از اون طرف چه علم و هدایت یاد مردم بدی.